زبان فارسی زبان انقلاب است، زبان اسلام است. زبان فارسی زبان رهبر عزیزمان هست، باید یاد گرفت، باید بلد باش. سلام و عرض ادب به همه بینندگان عزیز که با زبان فارسی علاقه دارید و انشالله که موفق و مؤید باشید و انشالله که با جدیت و تلاش بسیار به مقصدتون برسید. من خیلی ها رو میشناسم که در مورد زبان فارسی اشکال میکنند که آیا زبان فارسی برای ما فایده دارد که نه؟ آیا یاد گرفتن زبان فارسی برای ما چه فایده دارد؟ به نظر حقیر اونها آشنایی با الفبای فارسی ندارند. اگر اونها آشنایی داشتند که این حرف رو نمی زدند و این سخن رو به زبان نمی آوردند. چرا؟ چون زبان فارسی از ماست و ما از زبان فارسی هستیم، ما ملت فارسی هستیم. اونایی که بزرگان ما بودند فارسی حرف می زدند، حالا آمدند اینهایی که میخواستند که ما را از اسلام دور کنند و از فرهنگ اسلامی دور کنند، اینها آمدند ما را کنار گذاشتند و ما رفتیم دور از فرهنگ خودمون. شما میدونید که همه مردم دنیا به ایران نگاه میکنند. برای چی؟ برای اینکه در دنیا واحد کشوری که با ظلم و استکبار می جنگد همین ایران است و نمی بیند که اون کسی که مظلوم واقع شده کی هست. حتی اونایی که کافر هستند ولی مظلوم واقع شدند می روند کمکشون می کنند، همین ایرانی ها. و ما برای این می خواهیم که اونها چه کارهایی رو انجام می دهند، اونها چه کار می کنند که ما همین کارها رو یاد بگیریم و اون وسیله زبان هست. اولا باید ما زبان رو یاد بگیریم، باید بریم فرهنگشون که همون فرهنگ اسلامی رو دارند. اقبال هم می گفت که ای کاش که تهران همون مرکز اسلامی بشود. امروز مرکز اسلامی همون تهران دیگه. ما باید برویم پیش تهران، دنبال تهران برویم. ما اگر بخواهیم که منطق اسلام رو بفهمیم باید زبان فارسی رو بلد باشیم، چون زبان یه وسیله است برای فهمیدن و فهموندن مسائل اجتماعی و سیاسی که باید بفهمیم و بفهمونیم. همین از طریق زبان. دو تا علت دارد که ما باید زبان فارسی رو بلد باشیم. اولا آن کشوری که سیاست اسلامی رو پیاده کرده همین کشور اسلامی ایران هست. علت دوم که خیلی هم مهم است با اون این هست که منبع شناخت معارف اسلامی در این زبان هست. ما باید از یک زبان، از طریق یک زبان که وسیله هست که مثل ابزار میماند، یک دانشجو باید 4 تا زبان بلد باشد. همون زبان کشور خودش که میداند، دومی زبان انگلیسی که زبان دشمن ما هست که باید بلد باشیم و مسائل سیاسی رو تجزیه کنیم. سومی زبان عربی که زبان قرآن و حدیث است که اونها رو باید بلد باشیم که از طریق زبان عربی میتونیم قرآن رو بفهمیم و حدیث رو بفهمیم. زبان چهارمی زبان فارسی هست که باید بر ما لازم هست که بلد باشیم. چرا؟ برای اینکه زبان انقلاب هست. زبان انقلاب رو باید بلد باشیم.